به نام خداوند جان و خرد. ادامه می دهیم به گفتارهای شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. شرح از باب پیشین، یعنی گفتار 38. فلک را ندانم چه دارد گمان، کی ندهد کسی را به جان خود امان. کسی را اگر سالها پرورد، در او جز به خوبی دمی ننگرد. چو ایمین کند مرد را یک زمان، از آن پس بتازد بر او بیگمان. ز تخت اندر آرد نشاند به خاک، از این کار نی ترس دارد نباک. به مهرش مدار ای برادر امید، اگر چی دهد بیکرانت نوید. منوچهر چون گشت فیروز بخت، سری تور ببرید و برگشت سخت. اکنون فتحنامه منوچهر نزد فریدون. به شاه آفریدون یکی نامه کرد، ز نیک و بدی رازگار نبرد. نخست از جان آفرین کرد یاد، خداوند خوبی و پاکی و داد. سپس از جهاندار فریاد رس، نگیرد به سختی جز او دست کس. که او رهنمای است و هم دلکشای، که جاوید باشد همیشه بجای. دیگر آفرین بر فریدون گرز، خداوند تاج و خداوند گرز. همش داد و هم دین و هم فرهی، همه تاج و هم تختی شاهنشهی. همه راستی راست از بخت اوست، همه فر و زیبایی از تحت اوست. رسیدم به فرت به توران زمین، سپه برکشیدیم و جستیم کین. سه جنگی گران کرده شد در دو روز، چه در شب چه با هور گیتی فروز. از ایشان شب خون و از ما کمین، کشیدیم و جستیم هر گونه کین. شنیدم که سازی شب خون گرفت، به بیچارگی راه افسون گرفت. کمین ساختم از پس پشت اوی، نماندم بجز باد در مشت اوی. یکایک چو از جنگ برگاشت روی، پی اندر گرفتم رسیدم بدوی. به هفتانش بر نیزه بگذاشتم، چو باد از سر زینش برداشتم. بیفکندمش چون یک اژدها، بریدم سرش زان تنی بی بها. فرستادم اینک به نزد نیا، بسازم کنون سالم را کیمیا. چنان چون سر ایرج شهریار، به تابوت زر اندر افکند خوار. بر او بر نبخشید و شرمش نداشت، جهان آفرینم بر او برگماشت. رهاندم ز تن همچنان جان اوی، که وی را کنم کشور و خان اوی. بنامه درون چون همه کرد یاد، هیون برافکند چون تند باد. فرستاده شد با رخی پر ز شرم، دو چشم از فریدون پر از آب گرم. که چون برد خواهد سری شاه چین، بریده بر شاه ایران زمین. که فرزند هر چند پیچد ز دین، بسوزد به مرگش پدر همچنین. گنه بس گران بود پوزیش نبرد، و دیگر که کینخواه نو بود و گرد. بیامد فرستاده شوه روی، سری تور بنهاده در پیش اوی. فریدون شه بر منوچهر بر، همه آفرین خواند از دادگر. سری او به نیزه فرستادمت، ز دل بند انده بگشادمت. بسازم همان کار سلمی بزرگ، روم بر سرش همچو بر میش گرگ. اگر سلم در ژرف دریا شود، وگر بر فلک چون ثریا شود. به چنگ آرمش سر ببرم ز تن،
بسازم ورا کام شعران کفن.